bunu ver. صدام کردی عشق من عشق من صدا کن دوباره اسممو تا که ببینی تا خودت
صفی نبود زناش بیشتر اون وقت yavaş bura bizim böyle. Yavaş. Nasıl mama bu? من میگم داره میریزه. مسواک میریزی برات یکی یک دونه برنامه مادر برسه صبر بیا بریم داخل برو دشت برو دشت نریزه بچه ها نریزه برو بریم اینجا میتونیم بریم بیا
سنتی بفهم
اه